Verista bere. طرف Verista bere. Verista bere. Verista. من میرخم بیام میرخم بیام آبرومت بری برگردم زندان خواهش بده کنار وای وای چه فرار کنی خودیش؟ چه خواهی نه دیریش؟ مادگو تازه رو گفتی ته؟ گم بالت گل نازر تا بند نکن خواهی چه فرار خیلی وای نسی همیشه متو تشنه بود حتى بفهم فهمت حتى بفهم بدو ماما اینه باید که پیورش بلی بیا تابور من اولو نام دارگاهی بابر درخواستی هم بیام برای که بچی بیا تابور دفتر خدمات غذایی بینه اولو چی چی پیشه چی اینجا بست چون تو لغمان و ایمانی سونم دستی خون راهه ایشون برای من برای یک کپی وش بجی بیاد تا بودن چی کنم ذهنم دکار Dove cercare di finire? اما مگه نگفتی گناه داره چی کنی تو؟ تو خود چی کنی رو؟ چی کنی تو؟ خیلی اصلا بدیم خفا بابو حق نداری دست بدن کنی خفا بابو چه غلطی کردی؟ اما حق نداری دست چه فرار کردی؟ با کوری فرار کردی؟ اما مگه نگفتی ناراحتم واسه شون زینب تو چیش گفت؟ خفا بابو گفت ناراحتم واسه شون من نمیدونستم اینجا بودیم ایره چی کار؟ ایره هیچی کنی تو؟ خود چی خیلی بدیم ما؟ ها؟ اصلا چه کاره منی چی بدیم؟ ایره هیچی کنی تو؟ تو چه کاره منی چی بدیم میگه؟ گم ایره چی کنی تو؟ حق نداری دست خود چه غلطی کنی بدیم؟ گم و ایره تو اصلا هیچ کاره منی هیچ کاره چیره منی تا بوان تا نزمید چیره چی فرار کردی؟ دوست داشتم او را ام نمیسی گم خطو بلند نکن سر ما فهمیدی؟ چه فرار کردی گم؟ چه فرار محسن کردی؟ برای دوباره اصلا تیره چی کنی؟ من پلیس الان دنبالت پلیس کورو نکنه تو ما خبرتون ها، کردی ما خبرش کردیم. تو غلط کردی قدر چیردی فهمت؟ بلند بکن مسلم زینب ما فکر نجات قد این بود که بخوای با محسن بری من نمیدونستم گفت دلم یعنی دلم سوخت واسه شون من نمیدونستم یه سوزاسی ما یه چند روز منم به تو زندونی چه درم هم خواهی نیل برم و سرا بیام ایره چه غلطی کردی تو؟ ایرا دل میخواشی ایرو باز صفا بابو ایره چه غلطی کنی؟ ایره داری چه غلطی کنی؟ جواب من بلند بده بکن برا سرا موزه برا سرا برا سرا سکن برا درخواست داخدامه تا الان هیچ کاره نمی بیا برا سرا برا سرا دلم خواست دلت چانس دلم نخواست پلیس الودین فهمسی؟ بلند بکن تو بی خود کردی سیت زنگ پلیس برا سرا بعد بگو که تو خبرشون ها ما خبرشو کردم مو خبرشو خواهد غلط هم فکر کردی من اور زندونی کردی ده هیچ وقت طرف فرار کنم فکر کردی برا بیان سرا. نکنم نه دوست دارم برا دنبال سیگار سرا. محمد کورنه تو چای محمد اون داری محمد کورنه برا سرا محمد کورنه زنه محمد کورنه نمیدونم محمد برا کورنه سرا ما سب بنا بکن هفته حتی بفهم سیزا سخصی بونه به بالمون مردم فهمسی؟ هفته حتی بفهم الان هم برا قشنگ سرا. بیو بره برا
بیا با هم بریم. نخوام ما با تو هیچ زانی آیا باید بیایی. ما سر برا و سرا اصلا ما خورد نکن این رو با دست ما سرم بیو. برا و سرا باید با ما بیایی. همین چی مومد؟ بیو برا و سرا گفتم با هم بریم. ما با تو هیچ زانی سیکون با هم بریم. وریس و پا. وریس و پا. تو چاتی بکن. داری؟ وریس و پا دوشتر با اجازه کیره نی تو؟ با اجازه خواهم دست من بگو خواه دست خفه بگو وقتی زینه من تو حق نوری که حرف بزنی. از همسی؟ وقتی بین ما و تو بید تموم و بیا خفه رفت بگو. تو من سیسیز به رفتم اجازه کی زنگ درخواست زی دام پلیس؟ دام به اجازه کی زنگ زی پلیس؟ نیخوام پای من هم گیر بود فهمی؟ نیخوام گیر پای نیست. گم تا زمانی پای من هم کارا گیره. به خانواده تموم نبود. بلند ولکن بکن. نیستم. الان قشنگ و زبون خودی بریسی یه ریمامای. یعنی دونی شدی. بری برا و سرا محسن سهر با من زبون نیایم. قشنگ هادمی ما با تو ثابتی هیچ گم. زانی اصلا تو با اجازه کی تو شتل ایدونی؟ سیچی من دونیم دنیا نگشتم پت؟ وقتی هونه امن بوسیم مطمئن بود که فراری تا کلید کوری وردی. کلید؟ بگو تو کلید در کن. نخور کردی گوشی من میسایی هیچی من نداری فهمی یعنی سه؟ کلید کور وردی در باز کردی. کلید کور وردی گم. ایگم کلید کور وردی. رو طرف نه حال نده. کلید کور وردی. و دیوار رام بالا تو غلط کردی که دو جیب. نظام بری پا تا برم بکن نه ما با تو هیچ زانی وریستا بریم. وطنا. وریستا بریم. چند بزن بسید وریستا بریم تا سیال نکردم. سیچه پلیس خبر کردی؟ ها؟ حقت بید حقام بی گم وریستا بریم یعنی وریستا بریم. وریستا بریم. وریس. نیرخم بیام وریستا نیرخم بریم. بیام وریستا سکان ما بریم. درخواست طلاق نامه الان هیچی نسبتی با من نداری بخوام اما با طلاقت میدم. فهمیدی؟ وقتی ما بخوام باید بدی هفتن تا بفهم. طلاق بی طلاق. گم تا زمانی که کارم با این تمام نوه بیو بریم. بیا بریم. باید برگردی زندون تا بیا بیا بریم. بیا بریم. برم از سرا گفتم برم از سرا نیخوام آقا نیخوام بیو بریم تا نکشته بیو بریم میهونه مردمه. ایدولو کیه او رو بسید؟ گناه داری تو چای داری ایدولو کیه؟ بیو بریم. که دست من بیا بریم. بیا بریم؟ برخم یا خب ایام نه بیو بریم. و زمون حال بیو بریم. خاله بیا بریم دیگه. بیو بریم. حالا اذیت میکنه خاله کاریت نداره. برم از سرا نیام آقا با باطن نیام یه جا نیام نیایی؟ نه زینب شاهد بود تو. بیو بریم. اما باید زندانیش نکنه تا بیاد. قول بشیدم اگر و زمون حال بیا کاری باش نداشته بود. نه تو قولت همش قول بدی. درو میکنی خاله درو کنی خاله من میمونم پیشت بیا بریم. بیا بریم. بیا بریم. میخوام همون پای نامه دادگاه بیاستم درخواست طلاق نه تا هر موقع همچی دادگاه بخوام بیارم نیه؟ میخوام نه سه بار بیشتر برم بدیم. اگر نه میخوام. برم ایدون از کنم. بیا بریم. خود برو نیام آقا بیا باید بریم. نیام نیخوام بار سوم تکم بیا بار بریم. سو تغییر هر غلطی دیدی خواه بکن سیکون نه ندارم دوست داری بیا بریم. اگو ماما محمد خوشی. آبرومت بری بده باشی بده. ماما نوردم ایرو باسی. محسن آبرو تبرم همه را دهنت. سیسه آقا دینا اومه سیسه اومه هیچی من. هیچی من. بیا چه غلطی کنی؟ سهر. تا الان ویمی بیا بیرو دونی ما چقدر 4 ساعت برای الان 4 ساعت برای هم که بارمت 8 ساعت. چی باید که بیای؟ خب چی باید که بیای؟ چی هم گو بیه؟ یعنی چی کی هم گو بیه؟ تو به چه زازی هستم به دیوار رای بالا؟ لازم نبی اجازه بگیرم حدسین آدمی که اختیارش با دست خوش نی لازم نی اختیار کی ده به دستش بود فهمسی؟ بعد گم بیل همه چی تمام بود. همه چی تازه شروع بیه به الان منتظر نامه دادگاه بود که هی هر روز بخوانه دادگاه طلاق سیکون گم
پای اینو تموم و قشنگ برگردیم با حال زندگی خودمون. سکان آقا مدت ایش نکن. میخوام باد زندگی کنم. میخوام. ما قبلا محسنی چی میشناختم خیلی آروم بی بگو خب با گل نازکتر و میگو اما حالا چه کردی؟ سر یه موضوع که نیگو مهم نبی مهم بی ولی اینقدر مهم نبی که بخی و اینقدر بلا سرم بیاری که ما بخوام پا و فرار بنام میخوامت میخوام فقط گوش به ما بگیر همه تینه گوشی تبم گوشی تبم گوشی تبم آخه زندم و زینه بگم به معملینه که اومد راش بگم همون رو واسه زینب گوشی بیا گوشی زینه خشم نوری بیکنه اومد رمز گوشی چنده بزنه بگو نوا بیواسم او رو بگو ما اینه بیا او رو هونمون باشه باش مزام توا بیم خاله شرمنده باشه بیا یه گوشه سران درد اومد یه گوشه واسه گو خوابم با بالا باشه سخت تا یه گوشه واسه بتیدم برگردم زندان خواهش بده کنار بس که درم به ماشی حالا تاوا یا خانه ما به تحصیل من فراری کنی رد 10 تا دقیقه وقته سه تا سران نیارداری بابا خواهش بده کنم همه سینه سر قول بتیدم محسن قول بتیده برگرده سی زندان اما این کار نکن زندگی منو به روال عادی برگرد قول بتیدم گل نازکتر هم بد نگم قول بتیدم حالت خود در بیا برسی نخوام بیار من بالا بیا ما ماشین منتظر کن بیا
گام بره بده به تو نمیخوام بلکو محسن بلکو مادران نمیخوام باید بیایم برم برای برای اینا نمیخوام باید برای سکا یا جای ما اونو نه جای تو من نمیخوام که باید بیادم خیلم بکن نه دست بدن اصلا بیادم چی خواستی فرار کنی؟ چی خواستی فرار کنی؟ خودیش؟ چی خواستی فرار کنی؟ دیریش؟ ما گم تازه رو گفتی ته؟ گم بالت گل نازر تر نکن خواستی چی فرار کردی؟ ما گوید گم زنی نمیره قشنگ بسازیم چه بینون دارم که الان برم خونه مو دوباره دارم خود سکن اگر قشنگ بام بیه کاری باید نارم نیخوام نیایم گم بیو ریم سکن همین بیشتر قیز اونو مسترد میاد گم بیبرم سکن تنه باید برم بوبن نه انباری در تقوز کنی فانی ولی غلطی کنی اولش بگه خلا برسم حرف دهن تا سکن بفهم ماسم حرف دهن تا بفهم سکن من آقا نیخوام با زندگی باید زندگی و زوری خیلی سکن گم به تکلیف این تکلیف اونو روشنه آقا من هم شکایت شایی زیره تا نکردم بوند هم شکایت شایی نکردم هم دادخواست طلاق دادم چیک تا بوند طلاق کنی تو نیخوام با زندگی بیا برن تا نتوشی نمیخوام بکن بیا برن ماشی بشی بده برن ماشی بشی بده جان داری می بیامونه فرار کنی برن بشی حاضرم برای همین بشین. رو بمونم ولی با تو زندگی نه دیگه خفه بابا همین سخته برو بشینم برو بشین ماشی سکا یه درصد احتمالی با زندگی نام اصلا نمیخوام حرف دهن تا بفهم بشین ماشی تا بریم بشین ماشی بده بنام برو ماشی بشین بده بنام هاری که نیستیم شباره یه بینی فی فرازه دون تا احمق چی فرار کنی ها؟ چی فرار کنی؟ نکن زینب من کاری با محمد نوری تا بیا آماسیش بکنم خب؟ ها هیچی نکنه باید محمد مردم خب بزنی تو کارت نبود من و چه حقیقت نفروری دار من اش گفتم بیا برو حالا او رو معلوم میکنم اما چیکار داداشم داری؟ فراریش ده ها الان نیتونم شد فقط داشتش اومد محسن سکان آقا نیخوام با زندگی من باید چی نکنم بوان دهنته یعنی من بخوام با تو زندگی کنم هر رو بخوام میتونه در بود گم تا زمانی که تکلیفم با این روشنه و حق نداری صحبت کنی بعد گم یا نگم تشریف اینا روشنه گفتم دادگاه شکایت کردم رفتم درخواست طلاق هم دام همیشه با هم پیگیری کنن لازم نیست تو قاضی ها بوسی ما ببند دهنته چی مگه بیا یاسین یاسین بیا مازی
بیا بتو. بیا بتو. همه چی آرومه. من چطوری بده به بازن؟ بازم دوست دارم، عاشقتم، خواهش و دیگران کوتاه بیا. سهر بیا تا زندگیمون قشنگ راست کنیم، از صفر شروع کنیم دوباره، همه چی فراموش کن. بتنو سهر بلام بکن دست ننوکن تو تازم اورد من راه زاتا خودی بی هیچ نیگم. خب من بازم گل مدت فرات یادم خواستم من واقعا قولن یا نه. دی چطور رفتار کردی؟ من نیترم سر قول الیچی تا حساب کنم. بخوام اعصاب خودم ضعیف کنم یا مثلا زندگی بچه‌م خراب. بهترین راه همین چی باید اجرا کنم. سیکون از همون اولم ازدواج با تو اشتباه بود. یه نه قبول کن. واقعا خودم به این باور رسیدم. سیکون من موتی کن. ما با قشنگ زندگی که قانون بخواه روز- و دین مو بو بخواه قانون و دین مو بو شاید بخوایم با ترس و درس بخواستیم روزن با ترس بریزیم اسم زندگی نیست. اما اتنه وقتی به جوابون ده خیالون راحت قانون و دین هم نیست. فهمیدم که همین الان هم پایین گیره. این شکایت نچی بکنه اگه من هم باد بیام. بخواه اگه من باد بیام من باد بیام چه بردیم بیشورم. خواهی چه زندگی؟ زندگی با ترس تنم نیخوام آقا باد. اصلا ده و آخرش بسیم باور الان اونم کرم کورنه. سیکون الان همه چی فراموش که تا از سر ما قول ادام کن برگردون زندان تو فرار کردی. تازه یارم بیارم تا ما قولت دیدم هیچی بد نکن فراری کنی. خب ما چی کنم الان؟ ها؟ ما چی کنم دست؟ الان قشنگ بری زندگی تا بکنی کوتاه بود خواهش بردی کنی سهر سلام کن یه لحظه ما سلام سکن سر دست رو جنو بکن در جون نارم در جون نارم کو زندگی کو من باید نگم بیتا کارم با این شهین تمومه بعد من هم گفتم کار تو با اینه تمومه گفتم قانون خوش کار شکنه ولی محلت نده ولی سر سخار بامبولی درست کردی نانم برم خاکش کنم نانم چواش کنم او سم میگه چه مخواستم با شوخی کنم فقط خواستم بترسونمش قانون شوخی سرش نیبو آقا تو با چوزه پسر زنه مردم شوخی کردیم ها شوخی دی ها مصابی بگم آقای شوخی چه من همونی شوخی باش بیام ها الان اینجا تی بود یه حرف مفتی زنی به اوسی گم عقل تا دسته مال همینه الان هم بری بیو برا سهره هوا بخور نیخوام بریس بیو محسن میدم بریس پاپا میخوام سیدی بریس پاپا خیلی چه کنی؟ بریس بیو بگرد دست نبید کن دست نبید بیا بشین تو خود بیا بشین
سیکم باز هم رتی کن سهر سیلمو کن که تا زندگی منو دوباره از صفر بدم کن. خواهش رتی کن مثلا من بخوام بادوم اصلا به قلبم نیست. فکر اصلا وقت سرد دنیا یعنی چه؟ دنیا سرد یعنی چه؟ یعنی آخرش باشه. اگر بین میتونی من دوباره فرار کنیم سلمو که جواب نده میخوام برود قلب کنم سلمو کن سلمو بکن با ته صحبتی کنم برتنم اگر بین میتونی من فرار کنیم ها؟ تو فایل نمیدونی تا هر کاری باید کنم دوباره فکر فرار زنست اما گناه داره این کارو نکن. اما گناه داره این کارو نکن. یعنی چه محسن؟ این کار یعنی چه؟ اما گناه داره این کارو نکن. زنم یه لحظه ساکت باش عزیز به بعد همیری بوشی تا ما تکلیفم روشی نگو فهمسی؟ حقی که بیه سرانه تا زمانی که من نخوام ای درواز میبوه تو خوبی بعد نیا اتفاقا بهترین جا همیشه تیتونه بو خوش خیلی معنیسی همیشه متو تیتونه بو انت بفهم انت بفهم بدو همیشه تیتونه بو خوش خیلی برای قیافه نست نبید از این به بعد ایری معنی کامو بفهم بعضیشی بیا زینب حق نوری و محمد هم بگیریم فهمیسی؟ محسن رسنه سکم وقتی به خوبیتی کن برو زینب بیا بینش کن زینب زینب حق نوری برای تشت کن اما بیا ببین چشه. ولش کن اما باشه خب. چه مرگته؟ چته؟ چته؟ فکر نکنی ترا غیر فرار کنی چطور فراری کنی؟ یه خیلی راحتی ترا فرار چطور بیا فرار که تامو بوینه من میترم. میتری بری ولی من کاری که باید بکردم کردم لازم نیست فرار کنی ما چه کردی؟ همون که درخواست لاغدم حرف دهن تا بفهم نه تا سکر زمانی که من نخوام طلاق نیستم ما واسه فرار کردم فقط سی هم میری چه درخواست لاغدی الان من خیلی چه؟ راحتم تا زمانی که من نخوام طلاق تا نیرم مهمیه که من از طریق دادگاه اقدام کردم بخوام الان هم ایره بهترین رای تا صبح تا هر وقت هم خیلی میاد بینه نمیره تا بپیست ور قیافت سیکان تا زمانی که من نخوام طلاق تا نیام الان هم ببین هموره تا مو کار من انجام کن باشه که نکتری و زور منه رو داری نیتری دای نیتری
مثلا خیلی چی کنی تو؟ خیلی چی بکنی؟ خیلی چی بکنی که بدونی تو مادر؟ چه کاری به دست بیاد؟ وقتی نخوام با زندگی کنم میتونیم از ظلم نبری که بفهمی؟ نخوام با زندگی نخوام. آخه ماما چی کردم؟ آقا ما اصلا نونستم اخلاق چطوره میخوام نونستم، اما الان چه دونم نخوام با زندگی کنم. تو ایمان روانی تری، ایمان معتاد بیسونی کرد، اما تو خم الان معتاد نیستی این رفتار لوتی بینم ها؟ خود آقا تو خود بینو به جای مون با همچی آرمی تری زندگی ها؟ نیته فرض کن ما الان وزارتی بیام ایتونو سسترابی کردم تو با همون زندگی کردم الان تا هر موقع دیگه کار نکن اما سی مهم یه چون من میخوام واسه خیلی راحت ایتونو همه فرار کنم